ترانزیستورهای ماسفت یا اثر میدان. تست سلامت و تعیین نوع این ترانزیستورها رو میخوایم توی این ویدیو بررسی کنیم. ترانزیستورهای ماسفت به دو نوع N چنل و P چنل تقسیم میشن. هر ترانزیستور ماسفت 3 پایه داره که به اسم گیت، درین و سورس نامگذاری میشن. پایه گیت وظیفه کنترل جریان بین پایه‌های درین و سورس رو بر عهده داره. گیت به عنوان دریچه عمل میکنه که با اعمال ولتاژ به اون کانال بین درین و سورس باز یا بسته میشه و در نتیجه جریان عبوری از ترانزیستور کنترل میشه. من 2 مدل از ترانزیستورها رو آوردم که N چنل و P چنل. میخوایم توی این ویدیو تشخیص بدیم که کدوم یکی از این ترانزیستورها N چنله، کدوم یکی P چنل و پایه گیت، درین و سورس رو توی این ترانزیستورها پیدا کنیم. هر ترانزیستور رو بر اساس شناسایی اون ترانزیستور اینجا قرار میدم. پایه های ترانزیستور رو هم اینجا مشخص میکنم. هر ترانزیستور 3 پایه داره. خب پس ما باید توی این ترانزیستور پایه گیت، درین و سورس رو پیدا کنیم و بفهمیم که این ترانزیستور N چنل یا P چنل و در ادامه تست سلامت این ترانزیستورهای ماسفت رو هم بررسی میکنیم. بهتون گفتم هر ترانزیستور 3 تا پایه داره. پایه گیت، درین و سورس. اولین کاری که میخوایم بکنیم پایه گیت این 2 تا ترانزیستور رو باید پیدا کنیم. برای پیدا کردن پایه گیت باید مولتیمتر رو حالت تست دیود قرار بدیم و پایه‌ای که بین 2 پایه دیگه نباید راه بده میشه گیت. به طور کلی دنبال پایه‌ای باید باشیم که از هر 2 جهت به پایه‌های دیگه راه نمیده. برای پیدا کردن پایه گیت ماسفت میام پراپ قرمز رو پایه اول میذارم. گفتم بهتون که نباید با هیچ کدوم از این پایه ها اتصال داشته باشه و راه بده و روی مولتیمتر هیچ عددی نباید نشون بده. پایه اول رو با پایه دوم تست میکنم، عددی نشون نمیده. با پایه سوم تست میکنم، اینجا هم به من عددی نشون نمیده. خب حالا پراپا رو برعکس میکنم. پایه اول با پایه دوم و سوم در هر 2 جهت راه نمیده، پس احتمالاً پایه اول گیت باشه. حالا میام 2 تا پایه دیگر هم تست میکنم، عکس این کار رو انجام میدم، عدد نشون میده. پس پایه اول ما شده پایه گیت. اینجا می نویسم گیت. برای این ماسفت هم همین کار رو تکرار میکنم. پراپ قرمز رو پایه اول میذارم و با 2 پایه دیگه تست میکنم. جای پراپ ها رو هم تعویض میکنم که از هر 2 جهت باید تست کنم. این پایه هم با 2 تا پایه دیگه راه نمیده. حالا میام با پایه های دیگه تست میکنم. پایه دوم رو با پایه سوم تست میکنم، داره به من عدد نشون میده. با پایه اول تست میکنم، عدد نشون نمیده. پس پایه اول شد پایه گیت. به سادگی تونستیم پایه گیت ماسفت رو پیدا کنیم. شما هم همینجوری میتونید پایه گیت ترانزیستورهای ماسفت رو پیدا کنید. حالا ما باید در این مرحله نوع ترانزیستور رو تشخیص بدیم، کدومشون N چنله و کدوم یکی از اینها P چنل. برای این کار ابتدا باید ترانزیستور رو روشن کنیم. برای روشن کردن ترانزیستور ماسفت باید ولتاژ ناچیزی بین پایه گیت و سورس اعمال کنیم. ولتاژ رو میتونیم از تماس پراپ‌های مولتیمتر هم اعمال کنیم یا از طریق الکتریسیته ساکن تماس دست‌ها. خب من میام از طریق پراپ های مولتیمتر این ولتاژ رو اعمال میکنم. پایه گیت رو که پیدا کردیم، پایه درین و سورس رو نمیدونیم کجاست. ما باید به پایه سورس ولتاژ اعمال کنیم. خب برای این کار میام هر 2 پایه درین و سورس که نمیدونم کدومه رو ولتاژ میدم که ترانزیستور من روشن بشه. اگر ترانزیستور روشن شده باشه، پایه درین و سورس باید در هر 2 جهت به هم راه بدن. این 2 تا پایه‌ای که نمیدونیم درین یا سورس، وقتی من مولتیمتر رو وصل میکنم بهش، میبینید که از یه جهت راه میده، از جهت دیگه راه نمیده. حالا میخوام این ترانزیستور رو روشن کنم. پراپ مشکی رو میزنم به پایه گیت ترانزیستور. پراپ قرمز مولتیمتر رو وصل میکنم به 2 تا پایه. حالا باید تست کنم ببینم آیا تو هر 2 جهت این ترانزیستور فعال شده یا نه. نه، فعال نشده. حالا میام پراپو عوض میکنم. دوباره پراپ قرمز رو وصل میکنم به پایه گیت،
پراپ مشکی رو به 2 تا پایه وصل میکنم. حالا مجدد این 2 تا پایه‌ای که آزاده رو تست میکنم ببینم از هر دو جهت الان راه میده یا نه. بله، از هر دو جهت راه میده. یعنی چی؟ یعنی این ترانزیستور روشن شده. پس پراپ قرمز رو وقتی رو پایه گیت گذاشتم ترانزیستور روشن شد. اینجا می نویسم قرمز. روی این ماسفت هم همین کارو میخوام تست کنم. ببینید اول میخوام ببینم این ماسفت روشنه یا خاموشه. میام این 2 تا پایه رو از هر دو جهت تست میگیرم، میبینم این ماسفت هم خاموشه. خب پراپ قرمز رو میذارم رو پایه گیت و به 2 تا پایه اتصال میدم. الان تست میکنم ببینم این ماسفت روشن شده یا نه. نه، بازم روشن نشده. حالا پراپ رو عوض میکنم، پراپ مشکی رو میذارم رو پایه گیت و به این 2 تا پایه اتصال میدم. خب حالا باید تست کنم ببینم این ماسفت روشن شده یا نه. بله، حالا از هر دو جهت داره راه میده. پس پراپ مشکی رو وقتی به گیت وصل کردم این ترانزیستور ماسفت روشن شد. اینجا هم می نویسم مشکی که بدونیم کدوم پایه به کدوم وصل شد. فهمیدیم که گیت کجاست. با کدوم یکی از این پراپ های مولتی متر که به گیت وصل کردیم این 2 تا ماسفت روشن شدن و حالا باید بفهمیم که کدومشون ان چنله کدومشون پی چنل. اگه تا اینجای ویدیو رو دوست داشتی لایک و کامنت فراموشتون نشه. سابسکرایب هم بکنید که ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. ضمن اگه در مورد ترانزیستورها ویدیوهای بیشتری دوست داشتید ببینید روی چنل هست ویدیوی نحوه تست ترانزیستور های BJT هم اونجا ببینید و ازش استفاده کنید. بریم ادامه ویدیو. اینجا توی تستمون پراپ قرمز رو به گیت وصل کردیم و ترانزیستور روشن شد. اگر پراپ قرمز رو به گیت وصل کنیم و ترانزیستور روشن بشه ترانزیستور میشه N چنل و اگر پراپ مشکی رو به گیت وصل بکنیم و ترانزیستور روشن بشه میشه پی چنل. پس نوع ترانزیستور رو به همین روش میتونیم پیدا کنیم. حالا میخوام ترانزیستور که روشن شده رو خاموش کنم چون میخوام درین و سورس رو پیدا کنم. اگر این 3 تا پایه رو به هم اتصال کوتاه کنیم این ترانزیستور خاموش بشه. حالا چک میکنیم ببینیم خاموش شده. نباید از هر دو جهت راه بده، از یه جهت راه میده از جهت دیگه راه میده. پس خاموش نشده. باید این 3 تا پایه به هم اتصال کوتاه بشه. حالا تست میکنم. از یه جهت راه میده از جهت دیگه راه نمیده. پس این ترانزیستور خاموش شد. حالا روی این ترانزیستور هم تست میکنم که ببینید که ترانزیستور که خاموش شده. بیام اینجا دوباره اگر روشنش کنم بخوام الان خاموشش کنم میام این 3 تا پایه رو به هم وصل میکنم با اتصال کوتاهی این 3 تا پایه به سادگی این ترانزیستور خاموش میشه. حالا چک کنم ببینم خاموش شده. بله، از یه جهت راه میده و از جهت دیگه راه نمیده. پس این ترانزیستور خاموش شده. حالا میخوام درین و سورسش رو پیدا کنم. ضمن یادتون باشه برای پیدا کردن پایه درین و سورس حتما باید ترانزیستور رو خاموش کنید. وقتی میخواید شروع کنید به تست کردن این یادتون باشه که 3 تا پایه ترانزیستور رو اتصال کوتاه کنید بعد شروع کنید به این تست، چون احتمال داره که ترانزیستورتون روشن باشه و توی تستتون خطا ایجاد کنه. توی ترانزیستور N چنل میخوام درین و سورسش رو پیدا کنم. حالا که ترانزیستور خاموشه میام این 2 تا پایه رو چک میکنم. ببینید پراپ ها، رنگ پراپ ها مهمه. پراپ مشکی رو پایه وسط و پراپ قرمز رو پایه سوم. عدد به ما نشون میده و حالا اینجا پراپ ها رو عوض میکنم. هیچ عددی به من نشون نمیده. پس پراپ مشکی وسط بود و این ترانزیستور در این جهت راه میده. حالا اینجا تست میکنم.
پراپ قرمز وسطه داره راه میده، پراپ مشکی رو بذارم وسط راه نمیده. پس توی این ترانزیستور پی چنل قرمز وسط بوده و مسیر باز بوده. خب به همین راحتی تونستیم پایه های درین و سورس رو پیدا کنیم. چجوری؟ این پایه مشکی بوده توی ان چنل میشه درین و توی پی چنل میشه درین، پایه‌ای که پراپ قرمز بهش وصل بوده و پایه بعدی که باقی مونه میشه پایه سورس. سه تا پایه های ترانزیستور ماسفت رو به همین روش تونستیم پیدا کنیم. تست سلامت ترانزیستور ماسفت دو تا حالت داره. حالت اول اینه که ترانزیستور رو خاموش کنیم. توی ترانزیستور سالم وقتی خاموش هست بین پایه درین و سورس فقط باید از یه جهت راه بده که همین کاری که الان انجام دادیم. پس از یه جهت تست میکنیم، اگه از یه جهت راه میده این ترانزیستور سالمه و پایه گیت هم نباید در دو جهت به پایه های درین و سورس راه بده. پس این شد تست اول سلامت ترانزیستور ماسفت. حالت دومش چجوریه؟ حالت دوم اینه که شما باید ترانزیستور رو روشن کنیم. وقتی ترانزیستور رو روشن میکنیم پراپ قرمز رو باید وصل کنیم به گیت و ترانزیستور رو روشن کنیم. ترانزیستور رو روشن میکنم، تست میکنم ببینم روشن شده یا نه. روشن شده. باید از دو جهت درین و سورس به همدیگه راه بدن. میام این دوتا پایه رو تست میکنم، از هر دو جهت داره به هم راه میده. پس این ترانزیستور سالمه. به همین روش میتونید ترانزیستورهای ماسفت رو تست کنید و از سلامت ترانزیستور ماسفت مطمئن بشید. پس به همین راحتی میشه همه چیز رو در مورد ترانزیستورهای ماسفت یاد گرفت. اگه دوست داشتی ویدیو رو حتما لایک کن، سابسکرایب کن که از ویدیوهای بعدی استفاده کنی. ویدیوهای قبلی رو هم ببین و امیدوارم که این آموزش به دردتون بخوره. مثل همیشه میگم لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. به امید دیدار.